دوستان سلام. توی ویدیو قرار با هم دیگه دریچه گاز برقی رو به صورت کامل بررسی کنیم. شهر کار، عملکرد اون، نحوه تست اون و ارزیابی اون رو با هم دیگه یاد بگیریم. همچنین میخوایم توی این ویدیو توضیح بدیم که دریچه گاز برقی از چه اجزایی تشکیل شده. این ویدیو رو تا انتها ببینید. دوستان ببینید اولا که این دریچه گاز برقی بخش‌های مختلفی داره. اولا که دو تا سنسور داره، یک عملگر اون موتور دریچه گاز برقی هستش و سنسورهای اون سنسور زاویه دریچه گاز برقی که شامل دو تا سنسور هستن که البته مخالف هم قرار دارن و وظیفه گزارش میزان باز شدن دریچه گاز BCU و همچنین وظیفه انطباق میزان باز شدن دریچه گاز و میزان فشرده شدن پدال گاز رو به عهده دارن. ما توی این ویدیو میخوایم سنسورهای دریچه گاز برقی رو بررسی کنیم و موتور دریچه گاز برقی هم که یک ویدیو مجزا باید براش تهیه کنیم. نام‌های این سنسور که پتانسیومتر دریچه گاز TPS یا تراتل پوزیشن سنسور هستش، در روی این سنسورها در روی مجموعه دریچه گاز برقی در این قسمت که حالا بازش می‌کنیم نصب شده هستند و خود دریچه گاز هم که روی مانیفولد. سنسورها معمولا داخل این درپوش مشکی قرار دارن و در واقع برد اون روی همین درپوش‌های پلاستیکی است. اولا که شما زمانی که دریچه گاز رو باز میکنید خب از روی خودرو، در صورت کثیف بودن دریچه گاز حتما با اسپری سرویس و شستشو بشین تا دقت تنظیم دور آرام اون افزایش پیدا کنه. همچنین اورینگی که روی مانیفولد قرار داره باید دقت کنید که برجسته باشه و آببندی بین دریچه گاز و مانیفولد رو به خوبی انجام بده تا هوا به درون مانیفولد کشیده نشه. دریچه گاز اگه دقت کنید دارای 6 پایه هستش، خب که دو تای اونها مربوط به موتور دریچه گاز هست و 4 تای اونها هم برق سنسورهای دریچه گاز هستن. این 6 پایه. خب حالا سنسور دریچه گاز و مدارات روی درپوش قرار دارن و در صورتی که ایرادی در سنسور به وجود بیاد باید درپوش باز بشه و در واقع بررسی صورت بگیره. برای باز کردن درپوش به صورت خاری در برخی مدل ها به این صورت قرار داره که من حالا 4 تاشو باز کردم که سریعتر اینو باز کنم. 2 تا دیگه رو گذاشتم که اینجا باز میکنم. نگاه کنید این خار رو به سمت بالا فشار میدید، همچنین این خار خب و این درپوش باز میشه. خب اولا که خطاهایی که تو دستگاه دیاک ثبت میشه، خطای سنسور موقعیت دریچه گاز ممکنه ثبت بشه، خطای سنسور موقعیت پدال یا دریچه گاز و همچنین خطای موتور کنترل کننده دریچه گاز ثبت میشه. مکانیزم کارکردش چجوریه؟ ببینید شامل 2 تا سنسور هستش که 2 تا سیگنال از این سنسورها خارج میشه و یک صفحه شاخکدار اینجا، خب این شاخک ها اگه دقت کنید روی مقاومت های پتاسیومتر یعنی این صفحات حرکت میکنه. خب روی این صفحات حرکت میکنه، جاش هم معلومه. دقت کنید یک برق مثبت 5 ولت و یک منفی به این 2 تا سنسور میره و از هر کدوم از این سنسورها یک سیگنال خارج میشه و البته میزان پارامتر به گونه‌ای هستش که پارامتر سنسور اول از کم به زیاد و پارامتر سنسور دوم از زیاد به کم در حالت ولتاژ هستش. یعنی از نیم ولت تا 4.5 ولت باید مجموع و در واقع خروجی پارامترهای این 2 تا سنسور 5 ولت بشه
و در واقع جمع ولتاژ خروجی 5 ولت باشه. و اگر این مجموع برابر با 5 ولت نباشه یعنی این دو تا پتاسیومت با هم انطباق ندارن. نگاه کنید پتاسیومت هایی که میگم خدمتتون، ببینید یکی از پتاسیومت ها این هستش، خب و یکی دیگه هم این دوتا هستن. ببینید این و این و خب دوتای بالایی دوتای پایین. خب حالا میخوام قبل از اینکه پتاسیومت ها رو بررسی بکنیم یه توضیح راجع به این شاخک ها بدم. ببینید این چرخ دنده اینجا، خب ببینید این روی موتور دریچه گاز قرار داره که داخل مجموعه هست و با پیچ باز میشه. این چرخ دنده واسط هستش، خب که باعث میشه چرخ دنده نهایی که این زیر قرار داره حرکت داده بشه. یعنی زمانی که موتور دریچه گاز فعال میشه این چرخ دنده شروع به حرکت میکنه، از طریق این چرخ دنده واسط چرخ دنده روی پولکی منطبق بر روی پولکی دریچه گاز میچرخه. شاخک هایی که روی این چرخ دنده نهایی قرار دارن 2 به 2 هستن، یعنی دوتای اینوری برای یک پتاسیومت و دوتای اینوری برای پتاسیومت دیگه هستش و مقاومت رو اندازه‌گیری میکنن. حالا این شاخک ها اگه دقت کنید رشته رشته هستن، خب بسیار هم حساس هستن. خب چرا این شاخک ها به صورت رشته رشته هستن؟ اگر این شاخک ها رو به صورت رشته رشته در نمی آوردن قطعاً ممکن بود روی این کربن ها و این در واقع صفحات دچار عدم برابری مقاومت بشه، یعنی به صورت کج روی اینا قرار بگیره، هم باعث آسیب به این مقاومت ها میشد و هم اندازه‌گیری دقیق این صورت نمی گرفتش. این شاخک ها رو هم میتونید دقت کنید اگه کثیف باشه با اسپری شستشو بدید، باید دقت کنید که به صورت دقیق انجام بشه. دوستان ببینید این در واقع پتاسیومت ها 6 پایه روی این درپوش قرار داره که دو تاشون مربوط به این قسمت ها موتورهای دریچه گاز برقی، موتور دریچه گاز وجود داره. 4 تا دیگه هم مربوط به پتاسیومت ها هستش. خب اگه دقت کنید این پیست های کربنی دو تای اینها، دو تا از اون شاخک هایی که نشون دادم روی این دو تای پایینی در حال گردش هستش، اثرشون هم هست روی گردش. دو تا هم مربوط به بالایی، یکی یعنی اون دو تا مربوط یک پتاسیومت و این دو تا هم مربوط به یک پتاسیومت دیگه هستش. خب ببینید ما یک برق مثبت 5 ولت از این پایه که میبینید خب وارد این پیست مقاومتی میشه و از این قسمت ادامه پیدا میکنه و اینجا منفی میشه. خب یکی دیگه هم از این پایین این پایه میاد وارد این پیست بزرگتر میشه و دوباره میاد روی این پایه منفی میشه. پس این پایه وسط میشه مثبت 5 ولت هر دو تا پیست اصلی. این دو تا پیست هم که میشه منفی های ما. خب حالا چجوری کار میکنه؟ ببینید پتاسیومت گفتم که برای انجام کار یک برق مثبت وجود داره، مثبت 5 ولت، یک منفی و یک سیگنال. این تفاوتش که دو تا پتاسیومت کنار هم قرار داره. خب نحوه کارشون چجوریه؟ ببینید برق 5 ولت وقتی وارد اینجا میشه و از این طریق منفی میشه میاد و اون دو تا شاخکی که روی این دو تا پیست قرار دارن با هم دیگه ارتباط برقرار میکنن. این مثبت 5 ولت، این پایینی هم سیگنال اون پتاسیومت هستش و این دو شاخکی که روی دریچه گاز قرار داره، یعنی این دو تا شاخک باعث میشه که به ارتباطی که با هم دارن یک مقاومتی اندازه‌گیری میکنه و از این طریق این میشه سیگنال پتاسیومت شماره 1. یعنی این پایه هم در واقع پتاسیومت اون هسته، یعنی سیگنال اون هستش. خب در پتاسیومت دیگه هم همینجوریه، برق مثبت 5 ولت از این قسمت ببینید وارد اینجا میشه و از اینجا خارج میشه و منفی میشه. این کربن زیری هم
که اینجا سیگنال رو میفرسته، اون دو شاخکی که اینجا قرار داره با هم دیگه ارتباط برقرار میکنن اونجا و مقاومتی که بین این دوتا کربن ایجاد میشه رو اندازه‌گیری میکنه و از طریق این سیگنال خروجی میشه. پس این شد مثبت 5 ولت، این شد خروجی سیگنال پتاسیمتر 2 و این هم خروجی سیگنال پتاسیمتر شماره 1. از طرفی همونجور که گفتم این دوتا پایه هم منفی های در واقع پتاسیمتر هستش، منفی پتاسیمتر شماره 1 و منفی پتاسیمتر شماره 2. خب این وضعیت این پایه. اونایی که باید چک کنیم چیه؟ ببینید اولین چیزی که باید چک کنیم پیوستگی این مثبت از یک طرف پتاسیمترها و در قسمت خروجی و منفی اون پتاسیمتر، یعنی باید ببینیم که این مسیر برقرار هستش و هیچ اختلال یا قطعی در اون وجود نداره. یعنی یک پیوستگی بین این پایه و این در واقع خروجی منفی برقرار میکنیم. همچنین اون چیزی که باید ما بررسی کنیم از نظر پیوستگی، باید بین پایه خروجی سیگنال مثلا برای این پتاسیمتر اینجا و انتهای این کربن که اینجا قرار داره باید اتصال برقرار باشه. همچنین این پایه سیگنال که اینجا میبینید این قسمت، خب اینجا باید بین این پایه خروجی سیگنال و انتهای این در واقع مقاومت کربنی، صفحه کربنی اتصال برقرار باشه. دقت کنید که امکان داره این اتصال وجود داشته باشه اما ممکنه میزان مقاومت اون استاندارد نباشه، بنابراین باید حتما تست مقاومت هم بگیریم. حالا چرا این اتفاق میفته؟ چون بعد از گذشت زمان این جاروبک هایی که روی این کربن ها قرار میگیره یک مقدار از این کربن ها رو ساییده میشه و قطعا ضعیف میشه و مقاومت اون تغییر پیدا میکنه. بنابراین وقتی کربن کم بشه مقاومت کمتر میشه و ولتاژی که برای سیگنال دریچه گاز 1 و 2 در ECU نمایش داده میشه هم به اشتباه میفته و در این زمان در دستگاه یک خطای سنسور دریچه گاز ثبت میشه. البته یه نکته که هستش اینه که نوع و جنس قطعات خیلی مهم است. جنس قطعات استوک بوش اصلی خیلی بهتر از مدل های چینی توی بازار هستش و همین خاطر ممکن حتی قطعه نوعی که میگیرید هم دچار مشکل باشه و هرچند که ارزون هستش اما دردسرهای بیشتری ایجاد میکنه. دوستان نگاه کنید، برق مثبت 5 ولت برای یکی از سنسورها از این قسمت وارد میشه، برای یکی دیگه هم از این قسمت وارد میشه برای این سنسور. خب حالا ببینید وقتی مثبت 5 ولت از این قسمت وارد بشه، مثبت 5 ولت هم از این قسمت وارد بشه، باعث میشه که خروجی های اونها هم برعکس باشه و معکوس باشه. یعنی اگه این نیم ولت بود اون 4.5 ولت. بنابراین به همین دلیل هست که مجموع اونها یک عدد خاص میشه و با افزایش یکی از ولتاژ ها اون یکی پایینتر میره. زاویه دریچه گاز از نیم ولت شروع میشه از پتاسیمتر شماره 1 تا با فشار دادن میره به سمت 4.5 ولت و برعکس زمانی که پدال فشار داده نمیشه پتاسیمتر شماره 2 پارامتر ولتاژ اون 4.5 ولت و با فشار دادن اون به سمت نیم ولت حرکت میکنه. خب حالا بریم سراغ تست هایی که باید انجام بدیم. خب قبل از اینکه تست ها رو انجام بدم ما یک نوع دریچه گاز برقی دیگه هم وجود داریم از نوع قربسی یا مایفو که دیگه پیست کربنی وجود نداره و به جای اون از آهنربا و یک آیسی اثر حال استفاده میشه که البته خرابی کمتری هم داره. اما بررسی پایه ها رو قبل از اینکه تست کنیم باید حتما بدونید. پایه شماره 1 و 4 در این پایه ها مربوط به موتور دریچه گاز برقی هستش. یکیش منفی 12 ولت، یکیش که از ECU میاد، یکیش هم مثبت 12 ولت ECU هستش. پایه شماره 2 منفی مشترک ECU هستش و پایه شماره 3 تغذیه 5 ولت مشترک هستش که هم پایه شماره 2 و 3 مشترک هستن برای پتاسیمترهای دریچه گاز 1 و 2. همچنین پایه شماره 5 سیگنال خروجی پتاسیمتر اول سنسور اول هستش و پایه شماره 6 سیگنال خروجی پتاسیمتر 2 هستش. خب تست هایی که باید بگیریم
اولا که ما پارامتر رو روی دستگاه دیاگ باید بررسی کنیم. در مجموع ولتاژ های خروجی از پتاسیومترها باید 5 ولت باشه و با همدیگه معکوس تغییر کنه. این یعنی انطباق داره. اما تستی که داره تست با دستگاه مولتیمتر، تست مقاومت و تست بیزر هستش که اونا انجام میدیم. خب تست اولی که میخوام بگم تست بیزر هستش. ببینید بین پایه های 1 و 4 همونجوری که خدمتتون عرض کردم باید با موتور دریچه گاز پیوستگی وجود داشته، پایه های موتور دریچه گاز و این اتصال برقرار. خب ما اینو بحث میکنیم بین پایه 1 و 4 و به ارتباط اون رو با پایه های موتور دریچه گاز بررسی میکنیم. خب این یکی رو بحث میکنیم به انقلاب و اگه دقت کنید ببینید این یک پایه وصله و پایه دیگه هم باید به اون یکی در واقع پایه موتور اتصال داشته باشه. این تست اولیش. خب بعد از اون بین پایه 3 و مثبت 5 ولت ما باید اتصال و تست همبستگی داشته باشیم. پایه شماره 3 که وصل میکنم و بین مثبت 5 ولت یعنی این وسطی اگه دقت کنید ببینید این پایه اتصال وجود داره. تست بعدی پایه شماره 2 و منفی هستش، یعنی بین پایه شماره 2 و منفی مشترک هم باید تست همبستگی و تست اتصال برقرار بشه. پایه منفی هم اینه ببینید درست. خب تست بعدی هم باید بین پایه شماره 5 که من گذاشتمش و TPMS 2 یعنی سیگنال خروجی سنسور دومی همبستگی وجود داشته باشه که این هستش. سیگنال خروجی ببینید خروجی که همبستگی. همچنین بین پایه شماره 6 و TPS 1 سیگنال خروجی پایه شماره 1 هم باید همبستگی وجود داشته باشه، یعنی اینجا ببینید این هم خروجی در واقع تست پایه شماره 2. خب تست بعدی تست مقاومت در واقع این ترک ها هستش. خب باید مقاومت بین در واقع پایه مثبت 5 ولت و 2 تا منفی که وجود داره 1.5 کیلو اوم باشه. خب من اینو میذارم روی در واقع 2 کیلو اوم که دقت اندازه‌گیری بره بالا. بین مثبت 5 ولت و 2 تا منفی ببینید این مثبت 5 ولت من اینجا قرار دادم. خب باید تقریبا 1.8 کیلو اوم مقاومت وجود داشته باشه. ببینید تقریبا همون 1.2 کیلو اوم هستش که البته رنج استاندارد قرار میگیره با توجه به اینکه فرسوده شده این کربن ها مقداری مقاومت هم پایین داره. حالا بین این دو تا منفی مثبت اینجا هم اگه دقت کنید همون میزان مقاومت قرار داره. ضمن که برای خروجی سیگنال تا انتهای پیست اون هم باید 0.5 کیلو اوم در واقع مقاومت وجود داشته باشه. یعنی میبینید این خروجی خب مثلا برای این پتاسیومه تا انتهای در واقع همین خروجی اینجا تقریبا 0.5 کیلو اوم که کاملا درسته این مقاومت باید وجود داشته باشه. همینطور این قسمت و تا انتهای اون که اینجا قرار داره هم 0.5 کیلو اوم باید مقاومت وجود داشته باشه که سلامت
این سنسورها رو بررسی کرده باشیم. اگه در تست ها دیدیم سالمه ولی تو دستگاه دیاد پارامتری وجود نداشت، بدونید که عیب از پتاسیم و دریچه گاز نیست، یا عیب سیم کشی یا خود ECU ایراد وجود داره. نکته دیگه هم که بخوام خدمتتون عرض کنم، همونطور که گفتم یک مدل اثر حال هم وجود داره. در مدل های اثر حال در واقع فقط تست پیوستگی وجود داره که بین پایه های سوکت و بردشون باید این تست صورت بگیره. ضمن اینکه نکته‌ای که میخوام خدمتتون عرض کنم، در دستگاه دیاد ما دو تا پارامتر ولتاژ سنسور موقعیت دریچه گاز 1 و سنسور موقعیت دریچه گاز 2 داریم که باید مجموعشون 5 ولت باشه. همچنین یک پارامتر موقعیت دریچه گاز است و یک پارامتر تطبیق موقعیت دریچه گاز که شما با وسیله اونها عیب‌یابی بهتری میتونید صورت بدید. خب اگر دریچه گاز یا سیم کشی اون مشکل داشته باشه، ECU یک استراتژی اجرا میکنه به نام لیپ هوم و دور موتور را روی 1.5 نگه میداره تا خودرو خاموش نشه و اون شخص بتونه به تعمیرگاه مراجعه کنه. ایراداتی که در صورت خرابی دریچه گاز برقی به وجود میاد، ممکنه خودرو گاز نخوره، شما پدال گاز رو فشار میدید ولی هیچ گونه گاز خوردنی نمیبینید. بعضی موقع با خاموش روشن کردن این مورد به صورت موقت درست میشه. بعضی مواقع به دلیل باز کردن سوکت دریچه گاز یا سوکت های ECU این در واقع تطبیق دریچه گاز ریست میشه و از بین میره و باید تعریف بشه مجدد موقعیت دریچه گاز و موقعیت پدال گاز برقی. همچنین در برخی موارد سوکت های ECU شل هستش، مثلا بوش M17 بوش 744، اینها باعث میشه که همین ایراد برای دریچه گاز به وجود بیاد، خطای دریچه گاز بزنه، گاز نخوره و این مشکلات به وجود بیاد. خب دوستان، این هم از بررسی کامل دریچه گاز برقی. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه و این ویدیو رو برای دوستانتون هم بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.